بابا واقعا چرا نماز نمیخونی؟ تو هم وقتی که به خدا نیاز داری عبادتش میکنی، اما نماز بعد از سن تکلیف واجبه. درست میگی پسرم. خب بیا نماز بخونی. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. پسرم بلند شو، وقت نماز صبحه، ساعت 4. بلند شو. چی میگی بابا؟ بذار یه ذره بخوابیم دیگه. تو بخون، حالا من میام میخونم. هر طور مایلی پسرم، فقط خواستم بهت بگم که بعد از طلوع آفتاب نماز نمیتونی بخونی، باید غذا رو بخونی. باشه پدر. پسرم 3-4 کجاست؟ نمیخواد، خودم پیداش کردم. چقدر سر صدا میکنی بابا؟ همه خوابن. پسرم من دیگه دارم میرم، خداحافظ. پسرم بلند شو، نماز مغربه، بی با هم نماز بخونیم. پسرم نماز صبح و ظهر تو خوندی دیگه. پدر میدونستی با وضو خوابیدن عبادته؟ خب راست میگی پسرم، بیا با هم بخوابیم.